Cervical spine vertebra. Cervical spine consists of the first 7 vertebrae in the spine. میگه ستون فقرات گردن از 7 دانه فقرات یا مهره های اول تشکیل شده است. It provides support for the weight of the head, surrounds and protects the spinal cord, and allows for a wide range of the head motions. وظیفه این مهره ها یا این فقرات ای است که به سر ما و شما یعنی وزن سر ما و شما را حمایت میکنه، او را میوردارم و از سپاینال کارد ما یا از نخاع شوکی ما حفاظت میکنم و برای ما اجازه میده که ما سر خود به هر طرف شور بتیم، حرکت بتیم. در تصویر که میبینین این 7 مهره یا این 7 فقرات به نام spinal vertebrae یاد می شود که خواص هر کدامش میخوانیم. Typical and atypical vertebra. این 7 دانه مهره به 2 قسم تقسیم شده است. یکی typical است و دومش atypical است. Typical یعنی معمولی یعنی عادی که خواص مشابه دارند و atypical vertebra داریم یعنی او مهره هایی که شکلشان متفاوت است، معمول نیست. Third to 6th vertebra are typical. از 3 تا 6 vertebra یا از 3 تا 6 مهره یا از 3 تا 6 فقرات ای typical هستند. While the first, second and seventh are atypical. اما اول، دوم و هفتم atypical هستند، غیر معمول هستند. خواصشان فرق میکنه. یکی خواصشان چی فرق دارن؟ انشالله در سلاید های بعدی متذکر میشویم. Typical cervical vertebra. اول cervical vertebra معمول میخوانیم. معمول cervical vertebra یا فقرات معمول گردن میخوانیم که از C3 تا C6 ادامه پیدا میکنه. C یعنی از cervical گرفته شده گردن. C1 یعنی مهره اول گردن. C2 یعنی فقره دوم گردن. C7 یعنی فقره هفتم گردن. یعنی با هر مهره گردن یا فقره گردن یک شماره امراض ذکر می شود و امراض شماره C می باشه که مخفف سروایکل هست. از C3 الی C6 این فقرات به نام فقرات تیپیکال یاد می شوند و خواص مشابه دارند. این که چی خواص مشابه دارند در پایین متذکر می شویم. The lower 5 cervical vertebrae are made up of the following structures. 7 دانه فقرات پایینی از ساختمان‌های ذیل تشکیل شده‌اند. اول ساختمانش vertebral body است. جسامت vertebra یا جسامت مهره است. It is small compared to the vertebral bodies in the rest of the spinal column, owing to the fact they bear less weight than the vertebra further down the spine. میگه بادی فقرات گردن خرد می باشد. جسامت یعنی بخش مرکزیش که به نام بادی یاد می شود. اینی بادی نسبت به دیگه مهره ها خردتر از به خاطر ازی که این وزن کمتر را متحمل می شود. اینی مکمل یک ورتبرا است. اینی مکمل یک ورتبرا است و بخش که به رنگ سبز براتون نشانی شده است اینی قسمتش به نام بادی یاد می شود. و این یک تصویر دیگه از بادی فقره گردن است. اینی قسمت فقرات گردن به نام بادی یاد می شود که از طرف پیشرو اگر ببینیم این قسم شکل داره، اگر از طرف یک طرف اگر مشاهده کنیم این قسم معلوم می شود.
Laterally, the cervical bodies project slightly upwards, creating the antennate processes. These processes articulate with the bodies of the vertebra superior to them. میگه در جناحین یا به اطراف اینی شکل بادی که از ای چی میکنه؟ ای به یک طرف چی میکنه؟ به اطراف بلندتر شده میره و اینی نقاطش با نام انسنت پروسس یاد می شود که با ورتبره که بالایزی قرار داره امرای شده. خب یک خاصیتشی بود که بادی داشت. دوم خاصیتش چی است؟ ترانسورس پروسسز داره، پروسه های ترانسورس داره، ترانسورس پروسس داره، TVP داره. A typical feature of most vertebrae in the spinal column, these project laterally with one on each side. میگه یکی از خاصیت معمولی اکثر مهره های ستون فقرات گردن اینی چیست؟ ترانسورس پروسس است که به هر دو طرف ورتبره قرار داره. In the cervical spine, the transverse processes are unique due to the presence of the foramen transversarium or transverse foramen. اما این transverse process در فقرات گردن چی هستن؟ بینظیر هستن. به خاطر که اینا transverse foramen یا foramen transversarium دارن. یکی از خاصیت هایی که فقرات گردن را از فقرات متباقی مجزا می سازه، یکی از جمله چی است؟ فارامن ترانسورسیریم است. فارامن ترانسورسیریم در دیگه فقرات موجود نیست، فقط و فقط در فقرات گردن موجود می باشد. Within these foramen or holes of C1 to C6 run one of the two major arterial supplies to the brain, the vertebral arteries. در این فارامن ترانسورسیریم چه می شود؟ در این فارامن ترانسورسیریم رگهای خون یا شریانهای خون تیر می شود که با دماغ مرکزی ما شما، با برین ما شما خون می رسانه، جریان خون برش می رسانه که این رگهای خون یا شریان خون عبارت از vertebral artery است. یعنی در فارامن ترانسورسیریم کدام ارتری تیر شده؟ vertebral arteries تیر شده است. The other being internal carotid arteries. internal carotid artery هم از این تیر شده و vertebral veins هم از این تیر شده است. درست است؟ اگر از طرف ببینیم اینی بخش هایی که به رنگ سبز براتون داده شده است، اینی عبارت از چی است؟ از ترانسورس پروسس است. اینی ترانسورس پروسس است مکمل و در بینش که یک چی است؟ مجرا هست که به نام ترانسورس فارامن یا فارامن ترانسورسیریم یاد می شود. Additionally, the transverse process of the vertebra in the cervical spine are grooved for passage of spinal nerves و در اینجا یک چکوری هم داره که اینی برای چی است؟ برای spinal nerve چی شده؟ اینی چکوری ایجاد شده در بین transverse processes. اینی بخش پیشرویش است، بادیش است و اینی ترانسورس پروسس و اینی ترانسورس پروسس است مکمل. در بین ترانسورس پروسس اینی فارامن ترانسورسیریم موجود است. یکی دیگه اینی بخش های به چی نام یاد می شود؟ در سلاید های بعدی می خوانیم. سپاینس پروسس دیگه بخشش به نام سپاینس پروسس یاد می شود. Project posteriorly and may be palpated in some cases since they lie beneath the skin on the back. میگه spinous process به طرف خلفی چی می شود؟ میبراید از ستون فقرات، از فقرات گردن و در بعض انسان ها میتونه که احساس شود چون مستقیما زیر لاغر هستند. The spinous processes of C1, C3 to C5
tend to be short and bifid. میگه spinous process از فقرات سوم الی پنجم اینی spinous processشان شورت است، کوتاه هستند و بایفید هستند. چطور هستند؟ بایفید هستند، یعنی به دو شاخه تقسیم شدند. Meaning that they divide into two parts posteriorly. به این معنی که به طرف خلفی به دو بخش تقسیم شده است. With the spinous process of C6 being slightly longer but still bifid. اما از مهره ششم گردن spinous processش چی است؟ دراز است و باز هم به دو شاخه تقسیم شده است. اینی بادیش است، درست است، اینی transverse processش است، اینی transverse foramen است و اینی spinous process است. اینی بخشش که میبینین اینی چی است؟ اینی spinous process است که به طرف خلفی میبراید از مهره گردن و به دو شاخه تقسیم شده است. اینی قسمتش به نام چی یاد میشود؟ به نام spinous process و بایفید است، دو شاخه است. دیگه خاصیتش چی است؟ vertebral foramen داره. It is the bony canal in which the spinal cord runs. میگه او مجرا و یا ای کانالی است که از این spinal cord یا نخاع شوکی از این تر می شود. It is triangular in shape. ای تقریبا شکل مثلثی داره and comparatively large to accommodate the expansion of the cervical component of the spinal cord و نسبتاً ای کلانتر است، دراز است، کلان است به خاطر که از این spinal cord تر می شود. That provides all innervation to the upper limb. میگه از این قسمت spinal cord یا نخاع شوکی تر می شود که upper limb ما را چی میکنه؟ سپلای میکنه به اوجا اروا میکنه، اوجا تعصیب میکنه، اوجا عصب میرسانه. upper limb هدف از دو دست ما است. دو دست ما به نام upper limb و دو پای ما به نام lower limb یاد می شود. The vertebral foramen is made up of the posterior aspect of the vertebral body and the vertebral arch. Vertebral foramen is made of the posterior aspect. ای به طرف خلفی قرار داره، از بادی vertebra به طرف خلفی قرار داره. And the vertebral arch و در بین vertebral arch قرار داره. اینی قسمتی که برنگ سبز براتون داده شده اینی vertebral foramen است. از vertebral foramen نخاع شوکی یا spinal cord تر می شود. برنگ آبی که براتون داده شده اینی فورامن خرد، دو دانه فورامن خرد، اینی به نام فورامن ترانسورسیریم یا ترانسورس فورامن یاد می شود که از این vertebral artery تر می شود و اینی قسمتش بادی vertebra است و اینی طرف خلفی که است، اینی چی است؟ اینی spinous process است که به دو بخش تقسیم شده است. vertebral arch میخوانیم که ای چی است؟ refers to the posterior lateral bony component of the vertebral foramen. میگه ای او قسمت vertebral foramen است که به طرف خلفی و وحشی یا بجناحی قرار دارد. Extending posteriorly from each side of the vertebral body is a pedicle that runs between the body and the transverse process. میگه ای او بخش از vertebra است که به طرف خلفی ادامه پیدا میکنه از بادی ورتبرا و به طرف خلفی میرود و از چی؟ از transverse process هم به طرف خلفیش قرار داره. The two lamina, one on each side, extend from the transverse process. دو لامینه که به هر طرف transverse process به طرف پشت سر ادامه پیدا میکنه to meet posteriorly و طرف خلفی با هم وصل می شود at the spinous process در نقطه spinous process. این گپ ها را در تصویر براتون واضح می سازم. اینی قسمت بادی بود، درست است؟ اینی قسمتش چی است؟ اینی قسمتش به نام transverse process یاد می شود که transverse foramen داره، درست است؟ و اینی قسمتش چی است؟
این قسمتش به نام vertebral arch یاد می شود. vertebral arch که به طرف پشت سر بودی و به طرف پشت سر چی قرار دارد؟ طرف پشت سر transverse process قرار دارد. اینی بخش نازک ورتبرا به نام لامنا یاد می شود و اینی بخش نازک و کوتاهش به نام پدیکل یاد می شود. articular processes. articular process چی است؟ از نامش معلوم است که articulation می شود با مهره های پهلوش. These are located immediately posterior to the transverse process and its foramen transversarium. Mega articular process به طرف خلفی transverse process موقعیت دارد. They are two superior and two inferior process. دو دانه در سطح اولوی فقره قرار دارد و دو دانه در سطح پایینی و یا چیش قرار دارد. پایینیش اصطلاح عربیش چی بود از یادم رفت. Each process has a smooth surface known as the articular facet. مگه هر پروسه یک ناحیه هموار داره، یک ناحیه هموار و لشم داره که به نام articular facet یاد می شود و این articular facet با مهره‌ای که بالاتر از این قرار داره و یا پایینتر از این قرار داره امروزی مفصل می سازه. The two superior facets will articulate with the two inferior facets of the vertebra above. میگه دو فسته که در سطح بالای چی قرار داره؟ در سطح بالای ورتبرا قرار داره با سطح پایینی ورتبرایی که امرازی قرار داره بالایزی قرار داره امرازی مفصل میسازه. Creating zygapophyseal or facet joints که مفصل به نام zygapophyseal جور میکنه. They may be referred to as joints of the vertebral arch و ای جوینت ها به نام vertebral arch یا joint vertebral arch یا مفصل vertebral arch یاد می شود. دیگه می کنم اینیش طرف پشت سر قرار داره و دو شاخ هست. اینیش به نام spinous process یاد می شود. اینی قسمتش به نام بادی یاد می شود. foramen transversarium اینی foramen vertebral foramen یاد می شود و این قسمتش به نام vertebral arch یاد می شود و اینیش به نام اینیش چی هست؟ اینیش articular processes articulator یا articular processes که اینی قسمتش به نام facet یاد می شود که با ورتبرا یا مهره بالا چی می سازه؟ zygapophyseal joint می سازه. When the vertebrae are stacked one on top of the other وقتی که ورتبرا ها بالای یکی دیگر قرار می گیرند وقتی که مهره ها بالای یکی دیگر قرار می گیرند the vertebral arch articular processes and zygapophyseal joints of adjacent vertebra create a passageway for spinal nerves known as the intervertebral foramen. میگه وقتی که دو فقرات بالای یکی دیگه قرار میگیره و زایگاپوفیسیل جوینت جور میکنه در بین اینها یک مجرا موجود میباشه که اینی مجرایش به نام intervertebral foramen یاد میشود یعنی فورامن بین الفقرایی. The intervertebral foramen allows the spinal nerves at each vertebral level to exert the vertebral canal. اینی vertebral foramen اجازه میده به عصبهای نخاع شوکی که از نخاع شوکی منشأ بگیره و به دیگه ناحیه های وجود ما تقسیم شوند. اینی یک مهره است و اینی دیگه مهره است. وقتی که اینی دو مهره بالای یکی دیگه قرار میگیره درست است ارچهایشان که بالای یکی دیگه قرار میگیره در اینجا یک چی به وجود میه یک فورامن یک مجرا به وجود میه که اینی فورامن به نام intervertebral foramen
یاد می شود که از این intervertebral foramen اسپاینال کارد که نرو میبره با دیگر ناحیه وجود میرسه. امید است که فهمیده باشید. تا اینجا خب خواص typical vertebra را خواندیم که چی خاصیت در داشتن. بادی داشت، ترانسفرس پروسس داشت که در ترانسفرس پروسس یک فورامین داشت به نام فورامین ترانسفرسیریوم یاد میشد. دیگه سپاینس پروسس داشت و ورتبرال کانال داشت. دیگه اینترورتبرال فورامین داشت و در عین وقت سپاینس ازی که بود، سپاینس پروسسش بایفید بود، به دو قسمت به دو شاخ تقسیم شده بود. اینی خواص عمده چی بود؟ تیپیکال ورتبرا بود. حالا بیاییم که ایتیپیکال ورتبرا را بخوانیم که ای چی خواص را دارن، چرا مختلف هستند از typical vertebra. The atlas C1, axis C2 and C7. Atypical vertebra کدام ها هستند؟ C1 است، یعنی vertebrae اول است که به نام اطلس یاد می شود. دیگه باید یاد بگیریم که اطلس نام کدام مهره گردن است. اطلس نام مهره اول گردن است و مهره دومش که C2 است به نام اکسس یاد می شود و مهره هفتمش C7 هست. The first two cervical vertebrae are specialized vertebrae adapted to allow movement of the head and accommodate articulation with the cranium or skull. میگه اطلس و اکسس و دو مهره هست که ما توسط از او میتونیم که سر خود شور بتیم، حرکت بتیم و توسط این مهره ها بدن ما با سر چی شده؟ مفصل ساخته یک جا شده است. اول اطلس هم میخوانیم که اطلس چی خواص را داره. Unlike other vertebrae, برخلاف دیگر مهره ها، the atlas does not have spinous process or body. این اطلس نه spinous process داره به طرف پشت سر و نه vertebral body داره. نه vertebral body داره و نه spinous process داره. از این خاطر است که این چی است؟ atypical است، غیر معمول است. when seen from above اگر از بالا دیده شود the atlas is really a ring shape. اطلس شکل یک چی را داره؟ یک چی را داره؟ دو گتمه شکل داری. یک شکل چی را دارن؟ داری که چور تویل که گتمه تا انگشتر، شکل انگشتر را داره. That takes literally to produce the lateral masses. و این طرف شکل انگشتر که داره به هر دو طرفش که تله ها داره به این معنی که به هر دو طرف پهن شده است which are joined by interior and posterior arches که توسط قوس‌های پیشرو و پشت سر با هم وصل شده است. وقتی که تصویر ببینین باز بهتر میدانید. اینی چی است؟ اینی اطلس است یا سیوان است. بادی نداره، درست است. ترانسفرس پروسس داره و ترانسفرس پروسسش ترانسفرس فورامین هم داره، درست است. و به طرف پشت سر سپاینس پروسس نداره که بایفید باشه. این بخش پیشرویش است و اینی بخش خلفیش است. The interior arch has three features to note. Interior arch یا قوس پیشرویش سه خاصیت داره که هر کدامش در پایین ذکر شده. An interior tubercle داره، یک توبرکل در پیشروی خود داره، یک برآمدگی داره. On the interior surface of a facet for the dents of the axis on the posterior surface and on either side of the facet a tubercle for the transverse ligament that holds the dents in place. بجای بادی ایچی داره؟ یک توبرکل داره، درست است. در این تصویر میبینین که پیشرو چی داره؟ انتیریر قوس داره و در نقطه مرکزیش یک توبرکل یا یک برآمدگی داره و در سطح خلفی ای انتیریر ارش در اینی قسمتش
یک استخوان، یک بخش برآمده مهره دوم که به نام دنس یاد می شود در اینجا قرار داره او در داخل زینه و در اینجا قرار داره او. از طرف پیشرو اگر ما اطلس ببینیم این قسم یک شکل داره. اینی قوس پیشرویش است و اینی قوس خلفیش است و اینی نقطهش به نام توبرکل یاد می شود. درست است؟ و این ترانسفرس پروسسش است. این دیگر ترانسفرس پروسسش است. اینی قسمتش به نام lateral mass یاد می شود. lateral mass. The posterior arch چی خاصیت داره؟ Instead of spinous process has a posterior protrusion known as the posterior tubercle. Posterior arch از این که است، این چی داره؟ با جای spinous process طرف پشت سر هم یک برآمدگی داره که به نام posterior tubercle یاد می شود. عین مثل که interior tubercle بود، در پشت سر هم یک posterior tubercle هست. و بر علاوه چقوری های هست در اطلس برای vertebral arteries یا برای شریان های vertebra lay just posterior to the superior articular facet located on the lateral masses. در تصویر براتون نشان میدیم. On the superior and inferior surfaces of the lateral masses are facets for articulations with other bones. lateral masses به طرف خلفی، به طرف اولوی و هم به طرف پایینش چی است؟ فیست داره، یعنی بخش هموار داره بالای برزی که با مهره های پایین توصل پیدا کنه و یا با سکل ما یا با کرینیم ما توصل پیدا کنه. Superiorly, the facets articulate with occipital condyles. میگه superiorly یعنی اولوی، این فیست ازی ارتیکولیشن میکنه، یک جا میشه یا مفصل میسازه با occipital condyles. در occipital bone شما کندایل پروسس شخواندین، در اوجا فیست اطلس با او چی میسازه؟ مفصل میسازه of the occipital bone of the skull and form the atlanto-occipital joint و مفصل به نام atlanto-occipital جور میکنه. یعنی یک طرفش occipital bone است، دیگر طرفش اطلس است. اینی جوینت به نام atlanto-occipital joint یاد میشود. در این تصویر میبینیم اینی فیسیتی هست بالای سطح اولوی اطلس که با کاندایل occipital bone یک جا می شود و اتلانتیکو occipital joint می سازه. اینی بخشش با نام interior قوس یاد می شد، interior arch بود. اینیش posterior arch هست. اینی قسمتش posterior tubercle است، اینی قسمتش interior tubercle است. درست است؟ و اینی قسمتش مکمل lateral mass هست که در lateral mass اینی فیست داره بالای سطح اولویش که با کاندایل occipital bone joint جور میکنه و در این قسمت دنس مهره دومه و در اینجا توصل پیدا میکنه. Inferiorly, the facets articulate with axis, forming the lateral atlanto-axial joints. سطح پایینی اطلس هم چی داره؟ بخش های پهن داره یا فیست داره که با اکسس یا با مهره دوم یک مفصل جور میکنه که این مفصل به نام atlanto-axial joint یاد میشود. Protruding laterally from the lateral masses are the transverse processes of the atlas that again feature the foramen transversarium. از lateral masses از کتله جناحی اطلس transverse process از اونجا منشأ میگیره یا جور شده یا ادامه پیدا کرده است که در transverse process transverse foramen یا foramen transversarium قرار داره. اینی lateral mass شد
طرف به اطرافش دیگه هم ادامه پیدا کرده. اینی قسمتش ترانسورس پروسس است که در ترانسورس پروسس ترانسورس فارامین یا فارامین ترانسورسیریوم موقعیت دارد. ای بود اطلس. مهره دوم را میخوانیم که به نام اکسس یاد می شود. مهره دوم گردن ایتیپیکل هست و به نام اکسس یاد می شود که C2 هست. The axis is more similar to the rest of the cervical than atlas, but it does have an incredibly unique feature that is dense or odontoid process. میگن اکسس نسبت به اطلس با دیگه مهره های گردن مشابهت زیاد داره، اما یک خاصیت بینظیری را داره که او چی است؟ او دنس یا اودونتوید پروسس است. ای که اودونتوید پروسس چی است؟ بیان که بخوانیم. Often a characterized tooth-like structure. این مثل دندان یا مثل شاه یک ببخشید. This process is larger and longer than most other anatomical processes and extend from the body of C2. Mega odontoid process یا دنس مثل شاخ یا مثل یک دندان یا ساختمان درازی هست که با دیگر ساختمان های اناتومیکی یکم درست‌تر و کلانتر است. مثل که در تصویر میبینین اینی قسمتش به نام اودونتوید پروسس یا دنس یاد میشود که اینی خاصیت ازی است که اکسس را از دیگر مهره ها جداتر میسازه و اینی قسمتش با چی در تماس میاد؟ با قوس پیشروی اطلس در تماس میاد و اینی مکمل چی است؟ اکسس است. یکی دیگر چی گفت داره بیان که بخوانیم. The dens and the spinal cord are encircled by atlas. دنس ازی توسط اطلس احاطه شده است. The dens makes an articulation with the posterior surface of the interior arch of the atlas. مگر دنس ازی با سطح خلفی قوس پیشروی اطلس ارتیکولیشن میکنه، یک جا شده است که اتلانتو اکزیل جوینت جور میکنه and it is held in place by a transverse ligament و توسط transverse ligament وصل شده در چی؟ در امروی اطلس در این قسمت ثابت نگاه داشته است. The dens and its articulation with atlas act as pivot. مگه دنس که با اطلس یک جا شدن اینی یک نقش یک محور را بازی میکنه که از این محور گردن ما یا سر ما هر طرف حرکت کرده میتونه. Around which rotation of the head can occur که در اطرافزی محور ما سر خودش رو داده میتونه. این چیز اینی دنس یا اودونتوید پروسس است اگر از بالا ببینیم و اینی فست هایش است که با اطلس تماس میگیره و یک جا شده و جوینت میسازه. On the posterior aspect of the dens are two facets for attachment of the alar ligaments. These ligaments connect the dens to the medial aspect of each occipital condyles and help restrict extensive rotation of the head. در این قسمت ازی دو دانه لیگامنت است به نام الر لیگامنت که اینی دو دانه لیگامنت اینی اکسس را با کاندایل اکسیپیتال بون وصل میکنه و نمیمونه که سر بسیار زیاد حرکت کنه. The atlanto-occipital joints allow for nodding, flexion or extension or yes
or yes motions of the head. میگه اتلنتو occipital joint که است، یعنی جاینت که در بین occipital بون و اطلس ساخته شده است. توسط او جاینت ما میتونیم که سر خود حرکت بدیم. وقتی که در حالتی که ما یک گپ اوکی میکنیم میگیم که بله، وقتی که سر با مانع بله حرکت میکنیم، اینی حرکت توسط اتلنتو occipital joint ایجاد میشود. The articulation between the atlas and axis allow for the rotation of the head or no motions. اما مفصلی که بین اطلس و اکسس است در چوره تراپزی ما سر خود به یک طرف و دیگر طرف حرکت داده میتونیم. وقتی که ما به شکل نهی یا نو سر خود شور میتیم، اینی حرکت توسط اکسس و اطلس ایجاد شده میتونه. یعنی مفصل اکسیپیتال بون و اطلس حرکتی که ما بر یس میکنیم، اینی حرکت توسط جاینت توسط اکسیپیتال اتلانتیک یا اتلانتو اکسیپیتال جاینت ایجاد می شود. و حرکت نو، یعنی که به یک طرف و دیگر طرف سر خود شروع میتیم، اینی حرکت توسط اکزیو اتلانتیک یا اتلانتو اکزیال جاینت ایجاد می شود. مهره هفتم چی خاصیت های را دارد؟ C7. C7 is atypical for 3 reasons. C7 یا C7 بسه دلایل است که که به نام atypical یا یک مهره غیر معمول نامیده شده است که این سه علت ها چی است؟ The first is the spinous process of C7 is longest. یکی از این خصوصیاتش ای است که spinous process ازی که به طرف پشت سر یا ادامه پیدا میکرد، ای بسیار دراز است از C7. یک گپ. And can be easily palpated when head is flexed forward. وقتی که سر خودت پیش رو خم کنیم، به آسانی در پشت گردن ما احساس میشه. اینی spinous process ازی. As it is quite prominent in this position. اینی C7 هست یا مهره هفتم گردن است که چی ازی بسیار spinous process ازی چی است؟ بسیار دراز است. In addition, بر علاوه the spinous process is not bifid و spinous process ازی bifid نیست، به دو شاخ یا به دو قسمت تقسیم نشده است. Finally, the foramen transverse serum is quite small. و بالاخره foramen transverse serum در فقره هفتم خرد است. Compared to the size of transverse processes and does not contain the vertebral arteries. و در این vertebral arteries موجود نیست. Just vertebral veins، فقط vertebral veins در این قرار داره. اینی چی است؟ C7 هست. اینی C7 است که اینی transverse processes، اینی چی است؟ spinous processes است که bifid نیست. درست است چی نیست؟ bifid نیست، یعنی به دو چی تقسیم نشده است. خب اینی یک موضوع. دوم ای است که transverse foramen ازی که است، ای چی است؟ ای خرد است و در ای vertebral artery تر نمیشود. یکی transverse foramenش خرد است، دوم spinous processش بسیار دراز است، سوم ای است که ای چی که هستن transverse processش bifid نیست، به دو شاخ تقسیم نشده است. ای C7 بود. Intervertebral discs. هفت مهره را خود تشریح کردیم. کم ذره intervertebral discs میگیم دیگه بخیر خلاص است. Although not technically a bony component، برای که intervertebral disc یک ساختمان استخوانی نیست. The word intervertebral discs lie in between all cervical vertebrae with exception of C1 and C2. Intervertebral disc در بین همه مهره های گردن قرار داره بدون C1 و C2. در بین اطلس و excess intervertebral disc قرار نداره. These discs can be quite significant clinically as they make up the inferior half of the interior
border of the intervertebral and vertebral foramina. میگم از لحاظ کلینیکی این دیسک ها بسیار مهم است به خاطر که این بخش پایینی سرحد قدامی intervertebral و vertebral foramina میسازه. They are also considered to create symphysis joints. اینیا در بین مهره ها، در بین دو مهره یا بین یک مهره و دیگه مهره چی تشکیل میده؟ symphysis joint یا مفصل symphysis ایجاد میکنه. A type of cartilaginous joint که ای یک نوع از مفصل های cartilaginous هست. With vertebra superior and inferior to each disc که با ورتبره بالا و پایین خود یک دیسک یک چی میشه، یک دیسک یا یک چی تشکیل میده یا یک symphysis joint تشکیل میده. Providing the spinal column with rigidity و ای با spinal cord چی میبخشه؟ با spinal cord یا با ستون فقرات چی میبخشه؟ rigidity یا سخت بودن برش میبخشه که سخت از هر طرف چی شل نیست که هر طرف حرکت بکنه. این چیز intervertebral disc هست. vertebral disc بین همه مهره ها چیست قرار داره بدون C1 و C2.